کمدین رضا شفیع جان. صدا داریم؟ بله. به به، چه صدایی. خب خوب هستین؟ آمین. خیلی وقت عیدی نگرفتم. حتی خدای من بچگی هم که عیدی گرفتم. آه بچه ها. در جا بابام میگرفت میداد به پسرمون. راست میگی؟ به خدا. عیدی هم میگی دهتانی هر جو نگاه میکردم. خیلی ممنون فلان. بعد بابام گفت بیا بیا. بده من. گفتم نه نمیدم. میگی اینجوری مبارزه بود. گفت بهت میدم. خب خونه بهت 100 تومن میدم. بعد بهش میدادم اونم گفت اینم عیدی علی جان پسرم. بعد هیچ وقت برگشت نداشت دیگه این عیدی. گفت ببین بابام توضیح میدادن گفت من بالاخره این پولو باید بدم، اونی که دارم میدم به تو اونو من باید دو برابرش اینا سه تا بچه‌ام باید بدم. گفتم باشه بعدن بهم میدی. گفت آره آره بعدن. خلاص این بعدنا هیچ وقت نشد. ما یه عیدی فعلا هممون دست جمعی مثل اون عیدی اول که گفتیم هدیه با صدای آروم بهش بدیم. موافقی؟ یک دو سه دو سه داره. قشنگ نبود؟ عالی بود. اصلا این موج تراوش قلب همه تو من اینجوری کرد، یعنی آره برد رو هوا. آره رفتی رو هوا. منم میگم دوستتون دارم. آقا ما الان در تدارک خونه تکونی و تمیز کردن خونه ایم. عرض شود که پرده ها رو کندیم. بی خیال گفت؟ نه گفت یکی بیار یکی بیار. کی بیاد؟ کی بیاد؟ خب. نه خودم همه کارا رو میکنم. خودم میرم رو نردبون، خودم شیشه رو تمیز میکنم. فقط اون دفعه همزمان داشتم شیشه رو تمیز میکردم، یه پشه نمیتونستم چیز کنم بزنم، شه میومد اومده بود رو اعصابم. هی این ور اونور چیز میکردم میزم، یه دونه محکم زدم شیشه ترک خورد. بعد پشه هم نمرد. زورش به این میدونم احتمالا کندیده در رفته. حالا شانس آوردم شیشه زیاد بزرگ نبود، کوچیک بود. یه همسایه خیلی خوبم جدیدن به ما اضافه شده، اون دریلی اینا هست ها، یعنی همچنان داره دیوار سوراخ میکنه. بگو چه صدایی میداد؟ این تو خلا میره تو اون پوکی دیواره. آره. بعد به خدا دائم میزنه، یعنی نمیدونم چی کار میکنه، چند تا سوراخ. منم یه جا عوض میکنم. بعد میرم این ورتر میکنم. هیچ وقت بیرون نیومده، ولی اینقدر بعضی وقتا این صدا نزدیکه همیشه فکر میکنم خدا شاهده میاد. بعد میگم نکنه این کلن آمار منو داره مثلا سوراخ کرده اینجوری منو میبینه. چون بعضی وقتا مثلا من مثلا دارم مثلا با تو صحبت میکنم، میگم آمارا مثلا چه مثلا ساعت 5 آره باشه پس میبینم فلان. بعد میام دم در میام سلام احوال شما خوبی، برمیگردی میگم آره زور میام. آخه شما گفتی تا 5 مثل که دوستتی. بعد من میرم اینجوری میشم نامرد لیوان میذاری رو دیوار. دقیقا منو چک میکنه کلن این الان چی گفت اینجوری فلان خلاصه. آقا یه چیزایی هم زدیم، من یادم افتاد تو مراسم عید بهتون بگم. خواهش میکنم تو مراسم عید مهمونی که دارید میرید انار ور ندارید، حیثیت بره، آبرو تو میره. نمیتونید دون کنید، نمیتونید گاز بزنید، فقط میتره که شاید اون موقع صاحب خونه نفهمه ولی بعدا فوشتون میده چون
وقتی میرید یارو مثلا اینجوریه، خب مهمونا رفتن این چیه قرمزا اینجا؟ این دونه ها چیه؟ رو همه جا منفجر میشه. یکی این، یکی هم هلو. هلو یک میوه متقلبیه. من بارها آبروم رو برده همجوری نگاش کردم، انتخاب کردم، گفتم خب این هلو از این حسه جدا هست، آبروبری ها نمیشه، اینجوری جداش میکنم، خیلی شیک میخورم. ولی همیشه شکلش حسه جدا بوده، ولی وقتی برداشتم اینجوری آروم، بعد دستم رفت، شستم رفته توش، کسافتکار اینجوری. بعد هم به طرفم چیز کردم، نه نصفش شما آورد بکنم، دارم نه قربونت برم رضا جان، نه نه. بعد میبینم داره نگاه میکنه، لهش کردم، ناخونم توشه. بعد بیچاره الکی میگیره، خیلی باشه یه گازم اینجوری میزنه. هلو مراقب باشید، هلو خیلی شیطونه. بعد دیگه میوای نارنگی های پفکی امتحان کنید، چون نارنگی هم توشون هست، پوست نازک که چسبیده، اونم فکر کنی خیلی روونه ولی آبرو بره. نارنگی پوست پفکی یه اینجوری پره پوستش کنده میشه، یه دونش اینجوری برمیداری. البته شانس بدت اگه این نارنگی خوش شده نباشه، دیدی انگار کیش میشه میخوری، مثلا نه آب اینجوری این چیزی نداره. ولی ناخودآگاه آدم تو مهمونی میره، علارغم اینکه با مهمونا همینجوری سلام علیکی کنه، مثلا در مورد یه بحثی، مثلا در مورد تعمیرگاه ماشین، آره ماشین رو بردم فلان، همه اینجوری خیلی جدی گوش میدن. مغز آدم، چش آدم ناخودآگاه سرچ میکنه، یعنی جستجو میکنه رو میوه ها. آجیلا دیدی؟ مثلا من بعض موقع دیدم، خود من برام پیش اومده، برای بقیه هم دارم حرف میزنم، بعد بله بله یه دفعه اینجوری دلا میشه میری، مثلا یه ذره آجیل میریزه. این قبلش این مغزه بده بسون داده، دو سه تا بادوم خوب دیده. این بگو مگو داشته، یعنی اگه اسلوموشن کنی قشنگ اینجوری بادومه دلبری کرده، اینم چیز کرده، میام ورت میدارم حتما. ولی پسته برداری، چون بادومم ضد حاله، یه دفعه تلخ به وقتی زهر مار میخوری میمیره آدم. آره تخمم که نمیشکنه، دیدی این ژاپنیا اینجوری هم کلاستون رو خراب میکنه، هم کلیه فک و مفصل و اعصاب رو این تمرکز داره، اینو بشکنه آخرم تق بعد میشکنه، دیدی؟ بعد میخوای حروم نشه، نصف شکسته اینجوری چی میکنه. خلاصه پوستش رو جدا میکنی، ولی بعد مغزه میپره. چه دردناکه اون مغزه گم شده، یعنی من شده تا آخر مهمونی دنبال اون یه دونه گشتم، چون آتیش یارو میگم آقا بردار بابا آجیل هست، میگم نه اون یه دونه اون از دست من در ره، اون نوعی نو بود، اون مغز تخمه توپولی اصلا بی نظیر. شیرینی هم که یه سری شیرینی ها هست، حواستون باشه چایی باشه، چون میخوری کلن گل کویر میشه، یعنی میخوری بعد یه دقیقه قشنگ گل میشه، یعنی مثلا لاستیک ماشین بره توش گیر میکنه، باید چایی باشه اون بره پایین. پاپیونی اصلا نابودی، یعنی ور میداری نیم کیلو آرد و بابا بچسبونید با شیر عسل یه چیزی اینو بچسبونید، آخه پاپیونیه. خب چجوری من اینو گاز که میزنید میتره که میزنید، آدم هم ارو نمیره میخواد بخوره اونو. خامه ایم اگه کوچیک باشه بخورید، اونایی که سیبیل دارن نخورن، چون فکر میکنید خیلی شیک و پیکید، خامه ایه رو میخورید خامش میزنه اینجای سیبیلتون. موقع خدا بزیم خوشحال شدم. همین مرسی، ممنونم. تو چرا اینقدر بامزه به شیرینی؟ قدرش رو بکنم رضا خیلی شیرینه.